25 شهریور 1357 ساعت 19:36 بزرگترین زلزله تاریخ ایران در شهر طبس و روستاهای اطراف رخ میده. روستای اسفحک در این زلزله با 82 کشته ویران و تا 36 سال به حال خودش رها میشه. اما بعد از 10 سال تلاش و همیاری جوانان روستا در آبان 1403 به عنوان دومین روستای گردشگری ایران به ثبت جهانی میرسه. Isfahan, a desert village that actually boosts a pristine dark sky and offers a unique experience discovering the astronomic tourism. Congratulations! کردی چرا ترک مره نازنین یارم کردی چرا ترک مره نازنین یارم در فصل گل گوری چرا از من شیدا اومد گل و صحرا همه گشت گل بارون اومد گل و صحرا همه گشت گل بارون خندان شده چون روی تو دامن صحرا تو کجایی گلم پس کو صفای تو باریکالله به اون مهر و وفای تو دل برم بازا برم جونم فدای تو جونم فدای تو دل برم بازا برم جونم فدای تو جونم فدای تو اسفحک 40 کیلومتری جنوب شرقی شهر طبس در استان خراسان جنوبی واقع شده. شهرستان طبس با جاذبه‌های تاریخی و طبیعی گوناگون بدون شک یکی از زیباترین مقاصد سفر در استان خراسان جنوبی به حساب میاد. بالاخره اسفحک هم ثبت جهانی شد و خوشحالم که این اتفاق براش افتاد و امیدوارم که این ثبت شدن باعث بشه که بیشتر و بیشتر بهش رسیدگی بشه و بریم یه دوری هم توی روستا میزنیم به همراهی سارا. با ما همراه باشین. و یه صدم از صد کوریت قبلا اومده بودیم اینجا نرفته بودم، بریم امروز اونم ببینیم. عاشقان پیمانه را گم کرده اند ای عاشقان پیمانه را گم کرده اند زانه که در پیمانه ها اندر نگنجد خورده ام زانه که در پیمانه ها اندر نگنجد خورده ام خیلی راحت بخوام بگم یه 10-12 سالیه که اینجا رو شروع کردیم در جهت اینکه بتونیم روستامون رو حفظ کنیم و جلو تخریبش رو بگیریم، از همه مهمتر احیاش کنیم مجدد. این پروسه حدوداً 10 سال در حال انجامه تا 1 سال گذشته که خب بعد اینکه قشنگ شکل گرفت و 6-7 تا از خونه‌هاش احیا شد، حمامش احیا شد و در واقع یه جورایی زندگی دوباره به جریان افتاد اینجا. خب ما اینجا سعی کردیم که معماری اینجا رو حفظ کنیم، یعنی نیومدیم مداخله در معماریمون انجام بدیم یا داشته باشیم.
همون روش‌های بدوی و سنتی قدیم که خودشون خاک اینجا رو ور می‌داشتن، خشتای خام تولید می‌کردن و ازش خونه‌هاشون رو می‌ساختن. ما هم برای مرمت و احیای خونه‌ها و بازسازی خونه‌ها همون روش رو داریم کار می‌کنیم. یعنی کارمون کامل خشت و گله. با اینکه خب زلزله 57 طبس یه اتفاق تلخی برای اهالی این منطقه رقم خورد به واسطه اینکه خب کشتار زیادی داد. خیلی از مردم اصلا یه جورایی با این خشت و گل قهر بودن و خب به قول یکی از معمارامون میگه که آینده معماری دنیا اصلا یه پاش روی خشت و گل، باید دوباره برگرده توی چرخه زیست، چون کاملا یه معماری زیست محیطیه. ما هم سعی کردیم که این معماری رو دوباره احیاش کنیم، حفظش کنیم. خشت و گل در واقع یه آرامش و یه حس و حال خوبی آدم میگیره وقتی باهاش ارتباط میگیره و وقتی کار میکنه باهاش. این فرم از طاقایی که در واقع اجرا شده برگرفته از اون تکنیکای بدوی و اون تکنیکاییه که توی سقفای خونه‌های اینجا کار میکردن از قدیم، استادکارای قدیم. 4 تکنیک رو ما داریم. یه تکنیکش اینه، اینم حالا به اصطلاح استادکارای قدیم میگن روش کن به زمین، یعنی دقیقاً از روی زمین شروع میشه و سقف بسته میشه. این مدل روش اسپرداریه که اینجا کار شده. این تکنیک هم توی معماری اینجا مرسومه و یه مدل دیگه هم هست که در واقع حالا 4 ترگ یا فیلگوش یا 4 پرگار اسمای زیادی داره که اینجا میگیم ما 4 ترگ، یعنی 4 تا از این گوشواره هایی که میبینین در کنار هم باعث میشده که یه سقف و یه طاق رو تشکیل بده. مقاوم ترین و مستحکم ترین طاق هم مثلا توی معماری اینجا همین طاقای 4 پرگار بوده که تو زلزله هم عکس العملش خوب بوده، یعنی کمتر طاقایی که این مدلی بوده بخواد تو زلزله بریزه. ما شاید نیاز بود که یه فرم و یه دیتیلی بیاد که خیالمون راحت بشه که این خونه ها مقاومه بعد مرمت. برای همین استفاده از 2 روش که توی مقاوم سازی استفاده کردیم کار کردیم. یکیش این مش جوگریده که در واقع یه تور حالا پلاستیکیه منتها پلی اتیلینه، خیلی محکمه که رو پشت و روی دیوارا به صورت موازی کار میشه و میاد پاش توی زمین تثبیت میشه با ملات آهک و سنگ. بعد اینا با هم دوخت و دوز میشه. دقیقاً من همیشه یه مثالی میزنم، مثل اون لایه وسط شیشه ماشینه که میگیم اگه به هر حال به هر دلیل یه ضربه‌ای بهش وارد شه لااقل پود نمیشه تو سر و کله آدم. اینم نقش اونو داره. گفتیم اگه یه وقت بخواد یه رانشی بشه خب شاید حداقل یه فرصت فرار رو بده، یهو نریزه سقف یا طاق. یکی دیگه هم استفاده از کلافای چوبیه که حالا اینجا هنوز کار نکرده که در واقع توی رانش هم میگن اگر معمولاً یه دیوار تکون میخورده سقف رو با خودش میبرده و میریخته، ولی اگه یه طوری بشه که مثلا 2 تا دیوار با هم تکون بخوره و سقف روش سوار باشه خب قاعدتا نمیریزه. این کلافایی که پشت کار این دیوارا کار میشه با اون دیوار مقابلش که در واقع زیر طاق قرار میگیره اینا با هم تثبیت میشه و اگه بخواد تکون بخوره این کشه و اون کلاف چوبیا نمیذاره که یکی جای حرکت داشته باشه. اینا 2 تا با هم حالا یه انعطافی یا تکونی اگه بخواد با هم میخوره و همین باعث میشه که سقف نریزه. از مهمترین دلایل ثبت شدن اسفحک به عنوان روستای گردشگری همدلی و همکاری مردم روستا برای مرمت و بازسازی بوده که اگر این کار انجام نمیشد تک تک خونه ها به زمین کشاورزی تبدیل میشد. این روستا دارای چندین بومگردی، کافه، رستوران، رصدخانه و گرمابه است. فصل پاییز و زمستان بهترین زمان سفر به این روستا و تجربه لذت بخش قدم زدن در کوچه پس کوچه ها و دور همی های کافه و از همه مهمتر
دیدن ستاره ها در شب‌های تاریک اسفحک هست. شب آخر توی اسفحک هستیم. به خاطر اینکه اون حس و حال قدیم رو داشته باشه دیگه توی کوچه ها تیر چراغ برق نیست و با فانوس چند تایی از این کوچه ها رو روشن نگه می‌دارن. خیلی قشنگه واقعا، جای همگیتون خالی. بیا جانو بیا جانانه باشیم، بیا جانو بیا جانانه باشیم، یکی شمع و یکی پروانه باشیم، یکی شمع و یکی پروانه باشیم، یکی موسی شویم اندر مناجات، یکی موسی شویم اندر مناجات، یکی جارو کشه میخانه باشیم، یکی جارو کشه میخانه باشیم، بیا تا قدریه دیگر بدانیم، بیا تا قدریه دیگر بدانیم، که تا ناگهزه دیگر نمانیم. ما در فصل مهر گندم جو میکاریم و آبیاری میکنیم تو موقع زمستون. موقع برداشتش هم که توی خرداد ماه و تیر ماه هستش و وقتی درو میکنیم خرمن میکنیم. موقع خرمن هم که میشه، موقع خرمن گندم ما میریم این ساقای گندم رو جدا میکنیم، میاریم تمیز میکنیم. بعدش این ساقا برای این سبدا که میخوایم استفاده کنیم از قبل باید یکی 2 ساعتی توی آب خیس بکنیم که قابلیت انعطاف پذیری خودش رو داشته باشه تا بتونیم این سبدا رو ببافیم. زبان عامیانه خودمون میگیم پخل بافی. مردم این منطقه هم مشکشون تقریبا یکم متفاوته با جایی که من دیدم. ماسو میزن تو پوست، اینجوری میبندنش، با چوب ضربه میزنن تا کرش جدا شه، دوغش هم جدا بشه. خانم اسم این چوبی که الان دارید ضرب میزنید چیه؟ پرتولومی. حدوداً چقدر طول میکشه؟ حدوداً 20 دقیقه یا رو نیم ساعت. برای چقدر ماست؟ 20 کیلو 30 کیلو ماست باشه. 30 کیلو 1 ساعت. بله. به این شکل. این که پنگینه که همون بالا من رفتم بالا، بریدمش انداختمش پایین. بعد این خرما مثلا بیشتری برای شیره خرما. اینو میریم قشنگ میشوریمش، تمیزش میکنیم، میجوشونیمشو، صاف میکنیم. بعد اون آب تمیزشو شیره میکنیم، میجوشونیم، شیره خرما درست میشه. بعد شیره که دیگه خب به هر حال صبحانه اکثرا استفاده میکنیم. این صبحونه که ما امروز خوردیم ارده قاطیش میکنیم، میشه حالت شکلات. زعفران اگه بخوایم جدا کنیم باید ساقه‌شو با ساقه اگه میخوایم جدا کنیم این ریشه رو باید باشه. اگه خواسته باشیم نگین داشته باشیم باز زعفرانش گرونتره، ساقه دیگه نباید بهش چسبیده باشه. یعنی خودتون دیگه حالا انتخاب میکنید نگینی باشه یا با ساقه بچندش، درسته؟ بله بله. الان اینایی که اینجا میبینید اونایی که ساقه سفید اینا داره نگینه، اینا ساقه با ساقه. میگه چی بهش؟ پوشال؟ پوشال بله. اینا هم نگینه. بله نگینش قیمتش گرونتره، بازارش هم بیشتر میپسندن. از اسفحک اومدیم بیرون، داریم میریم سد کرید، سد تاریخی کرید. به سمت دیهوک که بریم
چند کیلومتری که بریم جلوتر یه فرعی میخوره سمت چپ، میریم توی کوههایی که سمت چپمون هست. نشون بده سارا. روستای کوریت سمت طبسه، سد کوریت این بالا دسته. ماشین رو آوردیم پایین. قسمت پشت سد هم کلا جنگل گز هست، درخت گز. می‌بینیم که من وایسادم الان رو تاج سد جدیدم. دقیقاً ورودی این دره این سد ساخته شده، سدی که تا سده 20 میلادی بلندترین سد جهان بوده. فلات ایران از دیرباز به دلیل قرار گرفتن در منطقه گرم و خشک با محدودیت منابع آبی روبرو بوده. از این رو برای تأمین آب با ساخت کاریزها و سدها تا حدودی مشکل کم آبی رو حل کردند. سد قوسی کوریت نمونه ای از این سازه هاست که برای جمع‌آوری سیلاب‌های فصلی ساخته شده تا آب روستای کوریت در پایین دست رو تأمین کنه. نکته جالب در مورد این سد افزایش ارتفاع سد در دوره‌های مختلف بوده. با توجه به آزمایش‌های سالیابی ارتفاع سد اولیه 16.8 متر بوده که حدوداً مربوط به سال 685 شمسی میشه. در دوره دوم ارتفاع سد به 36 متر افزایش پیدا میکنه. این دوره 50 سال بعد از دوره اول یعنی سال 735 شمسی انجام میشه. در دوره سوم یعنی سال 1085 شمسی ارتفاع سد از 36 متر به 45 متر افزایش پیدا میکنه و در آخر با افزایش 9.4 متری ارتفاع سد به 54.4 متر میرسه که با توجه به نمونه‌های سالیابی این افزایش ارتفاع در حدود سال 1185 شمسی انجام شده. دلیل این افزایش ارتفاع در دوره‌های مختلف پر شدن سد با رسوبات سیلاب‌ها بوده. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. مثل همیشه منتظر نظراتتون هستیم. بهتون پیشنهاد میکنم ویدیو دیدنی های طبس رو که بالای صفحه گذاشتم حتما ببینید تا با زیبایی های این منطقه بیشتر آشنا بشید و برنامه‌ریزی خوبی برای سفرتون داشته باشید. ارادتمند همگی، تا ویدیو بعدی، بدرود.